آقا چه خبر؟ قول میدم بعد شنیدن این ترک قلب و مغزتون با هم درگیری‌های عجیبی رو شروع خواهند کرد. بچه‌ها چطورید؟ خوش اومدید به چنل راپناموز. امیدوارم حال همتون چک چک ای خیلی خیلی خوب باشه. برابکس امروز اومدم با یه ترک از بلوک اوچ به اسم ناپیوسون مثلا. بچه‌ها این ترک واقعا یکی از قشنگترین ترک های کریر بلوک اوچه که از آخرین آلبومشه و به گفته خودش که میگه بهترین آهنگیه که تا الان داده و مورد علاقه ترین آهنگ بلوک اوچ از نظر خودش همین ترکشه. منم امروز اومدم با ترجمه و ریاکت اختصاصی از بلوک اوچ و این ترکش خدمت شما که با هم دیگه بتره کنیم. بچه ها این ویدیو رو مثل همیشه ترجمه این زیر میاد براتون و فقط بچه ها یادتون نره چنل ما رو ساب کنید، مشترک بشید، ما رو حمایت کنید، کامنت بذارید، لایک کنید ویدیوهای ما رو که به حمایت های شما برای ادامه محتوای بیشتر و ترجمه و ریاکت های بیشتر خیلی نیاز دارم. لیتس گو بریم بیایم که ترک رو بشنویم از بلوک اوچ به اسم ناپیوسون مثلا. برابکس بریم که ترک رو بشنویم از بلوک اوچ. 3 دقیقه و 7 ثانیه هم تایم ترک دیگه. بچه ها لیتس گو بریم که این ترک رو بشنویم. ترجمه هم این زیر مثل همیشه براتون میاد. برو بریم. اصلا از شروع بیت معلومه دیگه چه ترکی در انتظارتونه بچه ها. اصلا واقعا بیت هایی که واسه بلوک اوچ زده میشه بچه ها قشنگ با جزئیات زده میشه. واقعا خیلی بیت محشری داره این ترکم. ناپیوسون مثلا چی کار داری میکنی مثلا الان؟ یا چی کار داری میکنی؟ مثلا kiminlesin ki şu an sen bana bela سن بانا بلا. برگشتم که میگه گیبی بیشیسین آما. ترجمه این زیر میاد براتون دیگه برابکس. gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var çok güzelsin ama اینجاش که میگه وار çok güzel سینما، میگه واقعا هم ولی خیلی خوشگلی یا خیلی خوشگل هستی. sana inanamam. بعدش هم میگه سانا اینانامام، ولی به تو نمیتونم دیگه اعتماد کنم، به تو نمیتونم اعتماد کنم. واقعا بچه ها بلوک اوچ بعد نیلسو دیگه یه ترک هایی داده بیرون که واقعا ماندگار شده تو ترکیه. بچه ها اینجوری بهتون میگم. Yapıyorsun mesela mesela kiminlesin ki şu an sen bana bela gibi. اصلا اینجاشو خیلی عشق میکنم خدایی بچه ها. واقعا اصلا با حس و حال بلوک اوچ قاطی شده. بیت اصلا واقعا چیز معرکه‌ای در اومده. Bir şeysin ama hoş da bir hava var çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela اصلا بیت منو میبره خدا وکیلی بچه ها. الان ورس بلوک اوچ میاد بچه ها. قشنگ با دقت گوش کنید. زیرنویسم که اینجا میاد. لیتس گو. Yaşayamadıklarımız içimde hapsolmuş bebeğim seninle konuşamadım. yaşamadıklarımız içimde hapsolmuş bebeğim seninle. میگه اون روزایی که اون لحظه‌ای که نتونستیم ما هم تجربه کنیم مثل یه عقده یا قفل شده درون من عزیز دلم. یه همچین معنی میده بچه‌ها. من میگم که ترجمه آنلاین تو ذهنم براتون سری میاد ولی ترجمه دقیق کردم. این زیرنویس اینجا براتون میاد تا آخر ویدیو. لیتس گو بریم بقیه ورس بلوکو بشنویم برابکس. Yapmadıklarımız daha çok şey var da kader diyelim. Diyorduk konuşmasak da biz anlaşırız ahirette. دیودوک konuşmasak da biz anlaşırız. میگفتیم ما حتی با هم حرفم نزنیم باز هم دیگه رو درک میکنیم، باز هم دیگه رو میفهمیم.
قشنگ داره نشون میده که یه رابطه فاب چند ساله رو کات کردن ما هم دیگه، بلوکوس و نیلسو. حیف باشه چی بگم. Ama şimdi denk gelirsek selamlaşırız میگه، ولی الان اگه رو در رو بشیم ما هم دیگه به هم دیگه سلام میدیم. حالا بچه شما بگید ببینیم شما حالا سلام میدید یا نه رو در رو شدید اگه با اون آدمی که خودتون میدونید دیگه کیه؟ من که این کار رو نمی کنم، ولی خب آدمای زیادی هم مثلا مثل بلوک که این کار رو میکنن. بریم بقیه ورسو بشنویم رو بکس. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Tutulduk işte bak durup dururken. میگه دلبسته شدیم نگاه همینجوری الکی الکی و بی هوا. اصلا بچه یکی از چیزایی که باعث شد واقعا بلوکوس بچه بهتره که بعد یه مدت این بود که خیلی راحت و چجوری بهتون بگم احساساتش رو راحت بیان میکنه دیگه تو ترک ها بچه بلوکوس، و اینا حتی تو کنسرتاش هم اجرا میکنه. یعنی طرفداراش که میان اصلا نمیذارن خود بلوک بخونه تو کنسرت، همش خودشون آهنگاش حفظن و دارن با صدای بلند و با فریاد و داد با بلوکوس حداقل اینو بگم میخونن دیگه. بعضی جا خود بلوکوس بچه‌ها اصلا من میبینم دیگه ساکت میشه که فقط صدای طرفدارا بیاد. حالا بریم بقیه ترک هم بشنویم. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak. ولی کاری ندارم، نیلسو خیلی دل این بچه رو شکسته اصلا. Bak durup dururken. Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela. اصلا اینجا که میگه سن بانا بلا گیبی بی شیسین آما، ترجمه هم اینجا میاد بچه. اصلا من اینا حفظم این ترک هم بچه، اصلا نمیتونم وقتی که داره پخش میشه تو این ایرپاد نخونم با این ترک و ادامه ترک رو بشنویم. Bir şeysin ama hoş da bir hava var çok güzel. بچه یه چی هم در مورد اکس بلوکوس بخوام بگم، نیلسو یه دونه فیلم سینمایی هم با امیرهان چاکال بازی کردن. امیرهان چاکال هم یکی از رپرهای ترکیه است بچه ها که کاراش واقعا قویه و از اونم ترک و ترجمه و ریاکت خواهیم داشت مطمئنم. بریم بقیه ترک رو بشنویم. Sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? بعد اینم بهتون میگم بچه آتی و بلوکوس خیلی با هم دیگه رفیقن، اصلا خیلی صمیمی هم با هم دیگه. و تو اون آلبومی که از بلوک اومده بیرون که اینم توش بود، خود آتی هم این ترک رو از بقیه ترک های آلبوم بیشتر دوست داشت. یعنی نظرش رو داده بود که نظرش این بود. گفتم بهتونم بگم طرفدارای آتی هم در جریان این نظر و حس آتی باشن نسبت به این ترک بلوک. Sana inanamam. اصلا آخرش این زنه بچه ها اصلا ترک رو میبره تو یه لول دیگه. واقعا اصلا صداش خیلی عجیبه. یعنی خود بلوک که ترک رو میخونه تموم میکنه یه طرف، این آخرش که این زنه اصلا صداش واقعا عجیبه. ترک رو میگم که میبره تو یه لول دیگه ای. واقعا میزنم یکم عقب‌تر که از اونجایی که زنه شروع میکنه بچه های بار دیگه بیاد. kimin nesin ki şu an؟ الان کنار کی هستی؟ پیش کی هستی؟ چی میشه گفت واقعا دیگه؟ فقط تکسای اینا رو میشه حس کرد و اون حسه رو واقعا گرفت دیگه با ترکای رپرهای ترکیه‌ای بچه‌ها.
اینانامام نمیدونم چی شد باز بچه، یه دونه از ویدیو هم اینجوری شده بود اشکم اومد و نگاه کنید با این ترک بازم اشکم اومد. مثل همیشه دارم شوخی میکنم دیگه بچه، نمیدونم چی شد که چشم اصلا قرمز شد، اشک اومد یهو ازش. بریم بقیه ترک رو بشنویم که دیگه آخراش هم از بچه، زیر نویسش هم که این زیر براتون اومدش دقیق دیگه. Let's go. خب برابکس شنیدیم این ترک ها از بلوک اوچ بچه ها، واقعا ترک خیلی قشنگی بود و جز ترک های ماندگاره توی ترکیه، نه تنها تو سبک رپ بچه ها، تو کل سبک های آهنگ های ترکیه منظورم بود، چون واقعا اصلا یه چیز بومی در اومده بود این ترک دیگه. منم حالا این دوتا رو در آوردم، واقعا گوشام سود کشیدش از شنیدن این ترک. ترجمه‌ام که برابکس این زیر براتون اومد و در آخر دم همتون گرم. برابکس یادتون نره کانال ما رو ساب کنید، مشترک بشید، نظراتتون رو برای ما کامنت کنید، لایک کنید که به حمایت‌های شما بچه‌ها واقعا نیاز داره. برای ادامه این کانال و ترجمه و ریاکت‌های بیشتر مراقب خودتون باشید. تا دیداری دیگر، بدرود.